سلام و ارادت دوستان قدیم باستان. در زمانهای قدیم انسانها در چه جاهایی زندگی میکردن و همیشه دل خوش داشتن، و اما الان مردم بهترین خونه ها رو دارن، بهترین زندگی ها رو دارن، ولی باز هم ناشکر هستن و کفر میگوین. زمانهای قدیم در همین خانه ها، در همین سکونتگاه های بسیار ساده، چه زندگانی های خوشی داشتن. پول معنایی نداشت، همه به فکر در آوردن لقمه نانی، کشاورزی، چه به دامداری برای سیر کردن شکم زن و بچه. اما الان توقعها و خواسته های همه زیاد شده. بهترین خونه ها، بهترین مکان ها باز هم شکرگزار نیستن.